این قرآن است. ای پیروان محمد، پیامبرتان نباید اینجا نماز بخواند. اگر دوباره او را در اینجا ببینم، اجازه ماندن به او داده نخواهد شد. این مردی است که نمیتوانست تحمل کند بنده‌ای در برابر پروردگارش تعظیم کند. بگذارید در خانه‌اش نماز بخواند. چرا جلوی همه به اینجا میآید؟ اینجا مکان ماست. زمین ماست. این لحظه است که خود نماز به چالش کشیده شد. اینجا مکه است و ما تصمیم میگیریم چه کسی اینجا تعظیم کند. این سوره علق است. بسم الله الرحمن الرحیم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. در بیشتر خانه‌های مسلمانان مردم فقط یک چیز درباره سوره علق می‌دانند. اقرأ، بخون. به من بگو اولین وحی کدام بود؟ سوره علق. همه این را می‌دانند، اما متاسفانه فراتر از آن اولین وحی چند نفر از ما می‌دانیم چرا خداوند این آیات خاص را نازل کرد. در آن زمان خاص بیشتر مردم این سوره را در ذهن خود فقط به عنوان آغاز نگه می‌دارند، اما سوره علق فقط اولین وحی نیست. همچنین یکی از اولین بارهایی است که قرآن مردی را در حالی که هنوز زنده است رسوا می‌کند. من او را به خاک سیاه می‌نشانم. اما این مرد که بود که آنقدر متکبر بود که سعی کرد فیزیکی جلوی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را از نماز خواندن بگیرد؟ و مهمتر از همه، چرا خداوند انتخاب کرد که او را با موی پیشانی ناسیه مجازات کند؟ چرا دستانش نه؟ چرا زبانش نه؟ چرا دقیقاً پیشانیش؟ ما در این داستان خواهیم فهمید. علما میگویند سوره علق در مکه نازل شد، زمانی که غرور قریش دیگر غرور نبود و تبدیل به تهدید شد. ای مردم بنی هاشم، من یک چیز را نمیفهمم. آن چیست ابوالحکم؟ اگر خدا واقعاً میخواست رسولی انتخاب کند، چرا یک رئیس قبیله را انتخاب نکرد؟ چرا یک مرد ثروتمند را نه؟ چرا مردی که ارتشی پشت سرش باشد را نه؟ راست میگویی ابوالحکم. نبوت باید متعلق به اشراف باشد، نه فقیرترین های مکه. آیا این کسی است که خدا انتخاب کرده؟ مردی بدون ثروت، مردی که سنت‌های ما را به چالش می‌کشد، درست در سایه خانه‌ای که ما از آن محافظت می‌کنیم؟ و وقتی تکبرشان از حد گذشت، بحث با کلمات را متوقف کردند و شروع به صحبت درباره کنترل کردند. محمد ما را همه جا بی پاسخ می‌گذارد و حالا کلماتی می‌آورد که غرور ما را می‌شکند. شاید مشکل کلمات او نبود، شاید مشکل این بود که آنها حقیقت داشتند. مردم مکه، گوش کنید. اگر دوباره او را اینجا در حال سجده ببینم، فوراً رانده خواهد شد. او جدی است. هیچ کس جرأت ایستادن در برابر ابوالحکم را ندارد. کار محمد تمام است. و دقیقاً به همین دلیل است که سوره علق فقط اولین وحی نیست، بلکه اولین باری است که قرآن درباره مردی صحبت می‌کند در حالی که هنوز در مکه راه می‌رود و فکر می‌کند دست نیافتنی است. اما برای درک اینکه چرا این مرد اینقدر از نماز متنفر بود، باید به ابتدا برگردیم. بازگشت به لحظه‌ای که اولین کلمه نازل شد. بازگشت به یک فرمان: اقرأ. علما میگویند 5 آیه اول سوره علق در مکه نازل شد، در زمانی که کعبه توسط بت‌ها احاطه شده بود. هر قبیله نماد خود را داشت، هر رئیس قبیله غرور خود را داشت و مردم فقط سنگ را نمی پرستیدند. آنها از کل سیستمی که بر روی آن بنا شده بود محافظت می کردند. زندگی مکه بر اساس آن سیستم می چرخید. زائران می آمدند، تجارت جریان داشت، نامها بالا می رفت و هر کس که بت‌ها را به چالش می کشید
فقط باورها را به چالش نمی کشید. او قدرت را به چالش می کشید. اما محمد صلی الله علیه و آله و سلم با هیچ کدام از اینها در آرامش نبود. او اغلب شهر را ترک می کرد. توشه ساده‌ای با خود می برد و به غار حرا در جبل النور می رفت و شبها آنجا تنها می ماند. گاهی برای روزها تفکر می کرد، عبادت می کرد، تأمل می کرد و سپس شبی فرا رسید، شبی که همه چیز را تغییر داد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در آن غار بود، همانطور که همیشه بود. اما این بار چیزی به سراغش آمد. جبرئیل اقرأ. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با ترس گفت ما انا بقارئ، یعنی من خواندن نمیدانم. سپس جبرئیل او را محکم فشرد و رها کرد. جبرئیل اقرأ ما انا بقارئ و سپس برای بار سوم. فشار غیر قابل تحمل بود و همراه با آن کلماتی آمد که تاریخ را تغییر داد. اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. اینها کلمات معمولی نبودند. اینها سنگینی بودند. سنگینی نبوت که بر شانه‌های بشر نازل می‌شد. اولین کلمات وحی قرآن، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم لرزان از کوه پایین آمد. قلبش تند می‌زد. نفسش نامنظم بود. او به سراغ مردم نرفت. مستقیم به خانه رفت. خدیجه رضی الله عنها با نگرانی از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پرسید چه شده؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود زملونی زملونی، مرا بپوشانید مرا بپوشانید. و خدیجه رضی الله عنها او را پوشاند، او را پیچید تا ترس از قلبش رفت و در آن خانه زیر آن پارچه اولین شب قرآن آغاز شده بود. خدیجه رضی الله عنها پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را نزد پسرعمویش برد، ورقه ابن نوفل. او مردی معمولی نبود. او عالمی بود که عمرش را صرف مطالعه انجیل کرده بود. او کتب باستانی را می شناخت و نشانه ها را می دانست. نشانه هایی که درباره پیامبر آینده نوشته شده بود. خدیجه رضی الله عنها به پسرعمویش گفت ای پسرعمو، به پسر برادرت گوش کن. چه دیده ای فرزندم؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم غار را توصیف کرد. فرشته، فشار کلمات، ورقه به تمام جزئیات گوش داد. او نشانه ها را شناخت. این همان ناموس است که خدا بر موسی فرستاد. اما بعد صدای ورقه سنگین شد. او هشداری داد. حقیقتی که در تاریخ هر پیامبری نوشته شده است، کاش جوان بودم و تا آن زمان زنده می ماندم. وقتی که قومت تو را بیرون می کنند، پیامبر مبهوت شد. مردمش او را دوست داشتند. آنها او را امین می نامیدند. او با ناباوری از ورقه پرسید آیا واقعاً مرا بیرون می کنند؟ بله، هرگز مردی آنچه تو آوردی را نیاورد، مگر اینکه با او دشمنی شد. اگر زنده بمانم و آن روز را ببینم، با تمام توانم تو را یاری خواهم کرد. ورقه الگوی تاریخ را می‌دانست. او می‌دانست که پیام اقرأ قدرت رؤسا را به چالش خواهد کشید. او می‌دانست که حقیقت همیشه صاحبان قدرت را تهدید می‌کند. اما ورقه زنده نماند تا آن روز را ببیند. او اندکی بعد درگذشت. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اکنون تنها مانده بود. با حقیقت و دشمنی که ورقه پیش بینی کرده بود در حال بیرون آمدن از سایه ها بود. علما میگویند در ابتدا پیام مخفیانه بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در خانه ها قرآن میآموخت، اما در شهر کوچکی مثل مکه رازها برای مدت طولانی راز نمیمانند. شنیده ای او افرادی دارد که کلمات را زمزمه می کنند مثل ورد و جادو در خانه هایشان. بگذار حرف بزند، فقط شعر است. مردی بی پول نمی تواند مکه را تکان دهد.
اما حقیقت نمیتواند تا ابد در سایه ها پنهان بماند. دستور آمد که آشکارا سخن بگوید. رسول الله بر کوه صفا ایستاد، در بازارها راه رفت. او کلماتی خواند که بت‌هایشان را نشانه می‌رفت و ثروتشان را زیر سؤال می‌برد. شنیدی چه گفت؟ میگوید این بت‌ها فقط سنگ هستند. او نگهبانان کعبه را مسخره می‌کند. او به دین نیاکان ما خیانت کرده است. آیا فکر می‌کند از اجداد ما داناتر است؟ رؤسای قریش آزرده شده بودند. سعی کردند نادیده‌اش بگیرند. سعی کردند مسخره‌اش کنند. آنجا می آید از او بپرسید. بازدید کنندش دوباره آمد. بگو اخبار امروز چیست؟ و سپس این موضوع به کعبه رسید. چون محمد صلی الله علیه و آله و سلم فقط در خفا قرآن نمی‌خواند. او درست همانجا که همه می‌دیدند نماز می‌خواند. نگاهش کنید. آیا مردی از خون اصیل صورتش را به خاک می‌مالد؟ او دیگر وقاری ندارد. او با این تسلیم کل قبیله را بی‌آبرو می‌کند. و آنجا بود که ابوالحکم جلو آمد. پس حقیقت دارد. این کار را اینجا جلوی خانه انجام می‌دهد. رهایش کنید. فقط نماز است. فقط نماز. اگر امروز اینجا تعظیم کند، فردا پسرانتان تعظیم خواهند کرد. ابوجهل فهمید که این فقط یک دین نیست، این یک انقلاب بود. او می‌دانست اگر اجازه دهد یک بار دیگر این اتفاق بیفتد، اقتدارش در هم می‌شکند. باید درس عبرتی می‌ساخت. به او بگویید اگر دوباره او را اینجا ببینم که این کار را می‌کند، جلوی همه او را متوقف خواهم کرد. او این را علنی گفت. ابوالحکم دوبار تهدید نمی کند. حالا ببینیم محمد باز هم می آید یا نه. و از آن روز به بعد کعبه دیگر فقط محل عبادت نبود، تبدیل به میدان نبرد شد. چون پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دوباره آمد و ابوالحکم هم آمد و این بار قریش تماشاگر نماز نبودند، منتظر درگیری بودند. و سپس روزی آمد که مکه تماشا می کرد. نه به خاطر اینکه به نماز اهمیت می دادند، بلکه می خواستند ببینند آیا محمد صلی الله علیه و آله و سلم باز هم می آید؟ آیا دوباره می آید؟ رئیس قدرتمند منتظر است. امروز خواهیم دید چه کسی عقب نشینی می کند. و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم واقعاً آمد. او مثل همیشه وارد حرم شد. نه سخنرانی، نه بحثی، فقط نماز. ببینید باز هم دارد انجامش می دهد. درست جلوی ما. ابوالحکم با افرادش نشسته بود محفلش. مردانی که برای مقام زندگی می کردند. مردانی که با ترس زندگی می کردند. ابوالحکم، این همان کسی نیست که قول داده بودی. گفتی متوقفش می کنی. گفتم و انجامش میدهم. او ایستاد و وقتی ایستاد تمام حلقه اطرافش با او ایستادند. باید سر حرفش میماند وگرنه احترامش را برای همیشه از دست میداد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در سجده بود، سر پایین، پیشانی بر خاک، حالتی که ابوالحکم بیش از همه از آن متنفر بود. او به سمت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم قدم برداشت. یک قدم، سپس دیگری و ناگهان ایستاد. انگار چیزی سد راهش شده بود. چه شد؟ چرا ایستادی؟ برو جلو. انجامش بده. چهرش تغییر کرد. قدمهایش سست شد و عقب کشید. چه شده ابوالحکم؟ قبلا خیلی سر و صدا می کردی. بین من و او خندقی از آتش بود. وحشت دیدم و بالهایی را دیدم که آسمان را پر کرده بودند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نمازش را تمام کرد، آرام و بی‌گزند. بعداً به یارانش گفت اگر یک قدم نزدیکتر می آمد فرشتگان تکه تکش می کردند. و در آن لحظه قریش آن را دید، نه با چشمانشان بلکه در ترس رهبرشان.
و آنجا بود که قرآن پاسخش را داد. فلیدع نادیه انجمن خود را صدا بزند. سندع الزبانیه آتشبانان دوزخ را صدا میزنیم. پاسخ تکبر ابوجهل فقط با ترس داده نشد، با وحی پاسخ داده شد. الله سبحانه و تعالی این لحظه را در قرآن جاودانه کرد تا هر بار که مؤمنی این آیات را می‌خواند، تکبر ابوجهل دوباره تحقیر شود. این بخش آخر سوره علق بود، بخشی که مستقیماً با ظالم صحبت می‌کند. میگویند آیات آمد درباره آنچه اینجا اتفاق افتاد. عثمان، آیاتی را که فرعون را ساکت می‌کند برایمان بخوان. بسم الله الرحمن الرحیم. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. بیایید این آیات را به روشی سینمایی بفهمیم. خداوند اینجا سوالی میپرسد. ارائیت الذی ینهی، صحنه‌ای را که همین الان دیدیم تصور کنید. ابوجهل آنجا ایستاده و کعبه را مسدود کرده. خداوند او را رسوا می‌کند. او فکر می‌کند رئیس است. خداوند او را منع کننده می‌نامد. او رهبر نیست، فقط یک مانع است. اما بعد ترسناکترین هشدار. قطعاً او را با موی پیشانیش می‌کشیم. حالا اینجا مکث کنید. چرا موی پیشانی؟ چرا خداوند به قسمت جلوی سر اشاره کرد؟ به آن فکر کنید. وقتی مردی متکبر است چه می کند؟ سرش را بالا می گیرد. به مردم از بالا نگاه می کند. پیشانی نماد غرور است و در نماز پیشانی نماد تسلیم است، سجده. پس خدا می گوید چون این پیشانی امتناع کرد از تعظیم در عبادت، با مجازات کشیده خواهد شد. و علم مدرن حتی به ما میگوید که قسمت جلوی مغز، لب پیشانی، مسئول دروغ گفتن و تصمیم گیری است. پس خدا آن را دقیق نامید. ناصیة کاذبة خاطئه، پیشانی دروغگوی خطاکار. و تهدیدهایش به یاد دارید؟ وقتی ابوجهل با جمعش ایستاد، خداوند در آیه 17 او را به چالش میکشد. پس بگذار ناد انجمنش را صدا بزند. نادیه شورای ویژه او بود، قدرتش، ارتباطاتش. خدا میگوید برو جلو، صدایشان کن، ارتشت را صدا کن، قبیلت را صدا کن. سندع الزبانیه، ما نگهبانان جهنم را فرا خواهیم خواند. و ما این را دیدیم وقتی ابوجهل جلو رفت. او ارتشی از مردان ندید، او زبانیه را دید. فرشتگان عذاب که منتظر بودند تا او را تکه تکه کنند. دار و دستش درمانده نشسته و تماشا می کردند، در حالی که محافظان خدا آماده حمله بودند. و در نهایت سوره با پیروزی نهایی به پایان می رسد. هرگز از او اطاعت نکن. تهدید را نادیده بگیر، هیاهو را نادیده بگیر. سجده کن و نزدیک شو.
هرچه به زمین نزدیکتر سجده کنی به خدا نزدیکتری. ابوجهل سعی کرد پیامبر را دور کند، اما نماز فقط او را نزدیکتر کرد. 2 سال بعد در دشت‌های بدر، خندق آتشی که در مکه دید تبدیل به واقعیت شد. جنگ بدر بود. ابوجهل با زره‌اش ایستاده بود. به ارتش کوچک و ضعیف مسلمانان نگاه می‌کرد. او آنقدر متکبر بود که دستانش را بالا برد و دعا کرد. گفت: خدایا، نابود کن آن کسی را از میان ما که پیوندهای خانوادگی را بریده و دین جدید آورده. نمیدانست که حکم مرگ خودش را امضا می کند. او داشت علیه خودش دعا می کرد. جنگ شروع شد. ابوجهل توسط محافظان نخبه‌اش محاصره شده بود. او مثل برجی آهنین به نظر می رسید، اما چه کسی او را زمین زد؟ نه یک جنگجوی غول پیکر، نه یک ژنرال مشهور. 2 پسر جوان از مدینه بودند. معاذ و معوذ، 2 نوجوانی که مثل شاهین از میان جمعیت گذشتند. آنها فرعون این امت را زدند و او را به زانو درآوردند. مردی که می‌خواست پیامبر را لگدمال کند، حالا در خاک افتاده بود. ناتوان از ایستادن. جنگ تمام شد. گرد و غبار فرو نشست. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم عبدالله ابن مسعود را فرستاد تا او را پیدا کند. ابن مسعود را به یاد دارید؟ ضعیف، چوپان لاغر که ابوجهل در مکه او را میزد و شکنجه میکرد. ابن مسعود او را در حالی یافت که آخرین نفسهایش را میکشید. او روی سینه ابوجهل رفت تا کارش را تمام کند. چوپان ضعیف حالا بالای سر رئیس مکه ایستاده بود. جای سختی بالا رفته ای چوپان کوچک. افسوس، کاش به دست کسی کشته می شدم غیر از پسر یک کشاورز. تکبرش با او ماند تا زمانی که روح از گلویش خارج شد. ابن مسعود کارش را تمام کرد. سرش را نزد پیامبر برد صلی الله علیه و آله و سلم. وقتی پیامبر پایان ظالم را دید، لقب واقعیش را به او داد. این فرعون این امت است و درست همانطور که فرعون در دریا غرق شد، ابوجهل در تکبر خودش غرق شد. مردی که نماز را ممنوع کرد برای همیشه ساکت شد. حالا داستان ابوجهل اینجا تمام می شود، اما درس اینجا شروع می شود. ما اغلب فکر می کنیم من ابوجهل نیستم، من هرگز جلوی نماز کسی را نگرفتم، من هرگز روی کسی خاک نریختم. اما آن آیه را به یاد بیاورید که توضیح می دهد چرا ابوجهل ظالم شد. بیماری فقط نفرت نبود. بیماری این بود: من به خدا نیاز نداریم. و از خود بپرسید آیا امروز این ویروس را حمل می کنیم؟ وقتی آن ترفیع را می گیریم؟ وقتی آن ماشین جدید را می خریم؟ وقتی کسب و کارمان به سود رکورد شکن می رسد؟ اولین فکری که به ذهنمان می رسد چیست؟ من برای این سخت کار کردم، تا دیر وقت بیدار ماندم، من این امپراتوری را ساختم. فکر می کنیم خودمان را ساختیم. درست مثل فکر ابوجهل. ثروتش و دار و دستش او را دست نیافتنی کرده بود. فراموش می کنیم که یک لخت خون در مغز، یک ایست ضربان قلب می تواند همه چیز را تمام کند. این استغناست. این تکبری است که به آتش ختم می شود. و بخش دومی هم هست. ابوجهل پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را برای نماز مسخره می کرد. سعی می کرد جلویش را بگیرد. امروز ما گردن مردم را لگدمال نمی کنیم، اما روحیه آنها را لگدمال می کنیم. وقتی دوستی را می بینیم که سعی می کند بهتر شود، سعی می کند ریش بگذارد یا حجاب بپوشد یا سر وقت نماز بخواند، چه می کنیم؟ اوه مولانا صاحب، ما گناهکاران را ببخش، الان داری میری بهشت؟ خیلی افراطی نباش، کمی از زندگی لذت ببر. میخندیم، شوخی میکنیم، کاری میکنیم که از اطاعت خدا احساس خجالت کنند. ناآگاهانه مانع میشویم. ما در داستان آنها نقش ابوجهل را بازی میکنیم. پس درمان چیست؟ سوره درمان را در همان اولین کلمه داد.
و در آخرین کلمه با اقرأ شروع شد و با سجود تمام شد. علم واقعی تو را متکبر نمی کند. علم واقعی پیشانیت را به خاک می ساید. اگر مدارکت، کتابهایت و مقامت تو را متواضع نمی کند، پس واقعاً چیزی نخوانده ای. کسی نباش که با تکبر راست می ایستد. کسی باش که تعظیم می کند و نزدیک می شود. امیدوارم پیام را درک کرده باشید. جزاک الله خیراً کثیراً. السلام علیکم.